آزمون جمهوریوی فروغ صوبی دانای کتاب است برای بار پنجم جنبش گردید. امسال نیز شماره زیادی داوطلبان در این آزمون سطح بلند و خیلی جالب و پرشکوه بین هم رقابت کردند. در مراسم جایزه سپاری نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان، دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، وزارت و اداره‌ها، تشکیلات و سازمان‌های ایجادی، مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت و شهر و ناحیه‌ها، مؤسسه‌های تعلیمی، داوطلبان و نزدیکان و پیوندان آنها اشتراک کردند. ضمن افتتاح رسمی این مراسم رئیس کمیسیه آزمون معاون سروزیر مملکت مطلوب خان ستاریان تاکید نمود که سال پنجم است که آزمون جمهوریوی فروغ صوفی دانای کتاب است با مقصد بلند برداشتن ذوق کتابخوانی، تقویت نیروی ذهنی، دریافت چهره‌های نوی سخنور و سخندان، ارج گذاشتن به ارزش‌های ملی و فرهنگی، انکشاف قابلیت ایجادی، تحکیم احساس خودآگاهی و خودشناسی، تکمیل ذخیره لغوی، تقویت جهان معنوی میان اهالی مملکت از جمله تربیت گیرندگان و خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات تا مکتبی و میانه عمومی، دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی، میانه و عالی کسبی، ماجسترها، اسپیرانت‌ها، دکترانتان، کلانسالان و نمایندگان کسب و کاری گوناگون، آموزگاران همه زینه‌های تحصیلات، کارمندان فرهنگ و صنعت و دیگر طبقه‌های اهالی جمهوری دایر می‌گردد و مهمتر از همه آزمون امسال چهره‌های نو را معرفی نمود. همین گونه با نوبت مسئولین غالبانی همه نامیناسی‌ها را با مکافات‌ها قدردانی نمودند. باید گفت که سال از سال شهامت این آزمون می‌افزاید و امسال در دور یکمی آن در جمهوری 239657 داوطلب و در دور دومی آزمون 47051 نفر اشتراک نموده و دور سوم 3506 نفر راه یافتند. در دور جمهوریوی آزمون 528 نفر اشتراک نموده هنر و استعداد خود را به حکمان نشان دادند. سال روان به نظامنامه آزمون یک چند تغییر و نوگانی‌ها وارد گردید و آن از روی 6 نامیناسیون برگزار شد. از جمله نامیناسیون ادبیات کودکان و نورسان در دو زیر نامیناسیون بین خوانندگان صنف‌های ابتدایی و خوانندگان صنف‌های بالایی مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و ابتدایی کسبی برگزار گردید. همچنین در نامیناسیون ادبیات جهان یک زیر نامیناسیون دیگر علاوه گردیده آن با نظرداشت خصوصیت سن و سالی بین خوانندگان صنف‌های ابتدایی مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی در علاهیدگی برگزار شد. آزمون نه تنها برای داوطلبان بلکه برای حکمانی آن نیز مشکل بود، زیرا آنها از بین بیش از 500 نفر داوطلب را پیدا کردند که ارزنده شاهجایزه آزمون میباشد. در سال 2023 شاهجایزه آزمون جمهوریوی فروغ صوبی دانای کتاب است نصیب دانشجوی دانشگاه ملی تاجیکستان شکرانه طاهری گردید. سراول مینداری خود را به پیشوای معظم ملت، به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم امام علی رحمان میرسانم و از صمیم قلب تمام آن نفرانی که امروز در این صحنه سبز خرم بهاری چکانگونه سزاوار جایزه ها گردیدند و همه آنهایی که شرکت کننده آزمون مذکور در سال روان بودند از تجلیگاه خورشید همایونفر قبضه نور براشان اهدا می‌سازم و این غالبیت را به تمام آن نفرانی که اشتراک نمودند و به تمام آن نفرانی که در راه کتابخوانی سهم داشتند و به آنهایی که برایمان کمک کردند به پدر و مادرم و اهل خاندان، دوستان، استادان اهدا می‌سازم. لازم به یادآوری است که طبق امر پرزیدنت تاجیکستان وابسته به تغییرات وارد گردیده سال روان مبلغ برای مکافاتانیدن غالبان و برگزاری آزمون در حجم 850,000 سومانی زیاد شده در مجموع 3,895,000 سومانی را تشکیل داد.